بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت عزیزان عرض سلام و ارادت دارم و تسلیت این لیالی و ایام که با نام حضرت سید الشهدا گره خورده. خب برنامه اینجوری که هر شب با زیارت عاشورا شروع میشه توسط جناب آقای دکتر ربانی و در ادامه منتخبی از منظومه های عاشورایی توسط جناب آقای دکتر شکراللهی انتخاب میشه که اینها شعر شاعران پیشکسوت تا شاعران معاصر هست و از شاعران هم اهل تسنن، هم تشیع و هم ایران، هم سرزمین های دیگر. اگرچه به هر حال جمع فارسی زبان هست و شعرها چیزی که عرضه میشه در اینجا بیشتر شعر فارسی است، اما در سرزمین هندوستان در کنار شعر فارسی که به هر حال 8 قرن در این سرزمین زبان رسمی مردم بوده و به اون تکلم می شده و سروده شده، تقریبا 4-5 قرن هست که شعر اردو جان گرفته و در این سرزمین شاعران بزرگ مرثیه سرا به زبان اردو شعر میگن که از سرآمدان آنها میشه به میرزا دبیر و میرزا انیس اشاره کرد و همچنین شاعر بزرگ این سرزمین میرزا اسدالله غالب. خب اگر توجه ما کسانی که در زمینه ادبیات کار میکنیم به ادبیات اردو هم معطوف باشه، گاهی وقتا ادبیات فارسی و اردو میتونن از هم تأثیر بگیرن. فراموش نمی کنم که در مجلسی بودیم که قصیده‌ای از میرزا انیس داشت خوانده میشد توسط آقای پروفسور شاهد مهدی و من تحت تأثیر این قصیده‌ای برای هر گفتم، یا قصیده 20 بیتیه که میرزا اسدالله غالب شاعر بزرگ این سرزمین در دوره قاجار سروده و تحت تأثیر اون، البته ایشون هم شعر اردو داره هم شعر فارسی، ولی این قصیده هایی که میگم یه قصیده 20 بیتی فارسی است که من اون رو استقبال کردم و 72 بیت شد. انشاءالله شبهای آینده باز زمینه‌ای هست من این شعرها رو میخونم خدمت شما. یک مقایسه‌ای هم میخوام کنم تو نسل‌های مختلف شعر فارسی. ما بیش از 1000 سال سابقه سرودن شعر فارسی رو داریم، یعنی از قرن 3-4 که شعر سبک خراسانی شروع میشه با بزرگانی مثل شهید بلخی و رودکی و به هر حال فردوسی و این بزرگان، تا قرن 6 ما سبک خراسانی رو داریم و در همون دوره شاعران بزرگی رو داریم که مراثی اهل بیت رو میگن. یکی از بزرگان کسایی مرزی است که شاعر شیعی هم هست، فردوسی طوسی هم باز شاعر شیعی مذهبی است و بسیاری از شاعران دیگر سبک خراسانی که سبک نخستین شعرگیری شعر فارسی است شعر برای این مصیبت ها و حضرت سید الشهدا و ماجرای به هر حال کربلا دارند و اتفاقات دیگر. شاید باز نام ناصر خسرو قبادیانی در شمار این شاعران سبک خراسانی نام بزرگی باشه. بعد از اون از دوره سنایی غزنوی که اتفاقا خود سنایی هم بسیار مراثی و شعرها برای حضرت زینب، حضرت فاطمه زهرا، حضرت امام حسین و بزرگان داره، سنایی
شروع سبک عراقی است که از قرن ششم تا قرن نهم که به تقریبا خاتم الشعرا جامی ختم میشه و بعد از این سبک که به هر حال قله‌های بزرگ شعر فارسی ما تمام بزرگان توی همین دوره سبک عراقی از قرن ششم تا نهم هستند. یعنی اگر بزرگان شعر فارسی ما رو نام بخوایم ببریم در کنار فردوسی که به هر حال بزرگ شاعران افتخار به هر حال زبان فارسی است و شاهنامه رو سروده، در کنارش بزرگان مثل سعدی، مثل حافظ، مثل مولانا، مثل نظامی، تمام این بزرگان در دوره سبک عراقی حضور دارند و در این سبک بسیار شاعران بزرگی بودند که نمونه دو شعرش رو امشب جناب آقای دکتر شکراللهی خوند. یکی سیف فرغانی که هم دوره سعدی بوده، از سرزمین فرغانه با مذهب به هر حال تسنن و حنفی، اما چنین شعر استواری برای حضرت سید الشهدا میگه که این عنوان کتاب هم که این کتاب تألیف بنده است از رو همین گرفتم. من میگویم شما بگرید، بیگریه سخن نکو نیاید، من میگویم شما بگرید. و مولانا که باز نمونه‌ش رو آورد. میاییم در دوره بعدی مکتب وقوع بعد از جامی اوایل قرن 10 و بعد سبک هندی که در این سرزمین به هر حال به نام سبک اصفهانی یا سبک هندی سرشار از به هر حال مراثی اهل بیت هم هست. بزرگانی که باز به این سرزمین متعلق بودند، بسیار ترکیب بندها، ترجیع بندها، غزلها، مثنویها. نمونهش در دوره بیدل شاعری به نام فقیر دهلوی که اصلیتش از همین دهلی بوده و این شاعر شیعی بوده. بیدل خیلی شاعرها رو تحویل نمیگرفته، شاعر بزرگی بوده ولی احترام خاصی برای فقیر دهلوی قائل بوده و فقیر کتاب شمس الضحی داره که برای 14 معصومه. این اشاره رو هم کنم که در کنار این اهل سنت و شیعه‌ای که من دارم نام میبرم، این برادران هندوی ما هم از سالها قبل، شاید از چندین قرن گذشته، سابقه دارند در سرایش شعر برای حضرت امام حسین. نمونهش کسی که به هر حال بعضی از این دوستان ایشون رو دیدن تو همین هندوستان، بنده در خدمتشون بودم و کتاباش هم چاپ کردم و مقدمه هم نوشتم. در کتاب انوار عقیدتش داغل آقای حسن مهدی که اینجا نشسته دیدنش. آقای پروفسور دهرمیندرنات بود. دهرمیندرنات یک هندویی بود که برای 14 معصوم ما شعر داشت. یعنی شما نگاه کن، من یه بچه شیعه شد، خیلی از ما شیعیان بچه‌های شیعه‌ای که شعر داریم برای ائمه و میگیم شاعر آیینی شد، برای مثلا میگم حضرت امام هادی بعضیامون شعر نداشته باشیم، برای امام عسکری شعر نداشته باشیم، ولی ایشون برای 14 معصوم ما شعر داشت، هندو. و برای حضرت سید الشهدا یک کتابی تألیف کرده بود، عزاداری امام حسین در 33 کشور و در کنارش کتابی به نام حماری حسین و در اونجا بسیاری از نمونه شعری که این برادران هندو برای حضرت امام حسین سرودند. در کنارش حماری حسین، حماری علی، حماری رسول، رسول ما، علی ما، حسین ما. و هر سه کتاب رو چاپ کردیم ما اینجا و به هر حال در بعضیاش اون خاطراتی هست که من مقدمش هم نوشتم. این بزرگوار به عنوان یک محقق، پدرش هم وزیر بود، آقای گوبینات، و این زندگیش واقعا مانند زندگی حضرت علی، الگو گرفته بود از حضرت علی. خونه میدادن نمیگرفت، ماشین میدادن نمیگرفت، از دنیا 19 روپیه بیشتر باقی نگذاشت. 19 روپیه یعنی پول هیچی، یعنی الان 19 روپیه رو بدین نوشابه هم بدید. این ماترک این مرد بزرگ که وزیر توسعه دولت جواهرلعل نهرو بود توی همین دهلی، این آدم 19 روپیه باقی گذاشت، خونه نمیگرفت. میگفتن چرا؟ میگفت من
یک الگویی دارم، یک سروری دارم، یک مولایی دارم به نام حضرت علی و از او به هر حال تبعیت میکنم. و فیلمش هست که خود آقای درمیندرنات در نزد حضرت آیت الله خامنه‌ای رهبر معظممون، بنده برده بودم اونجا، شعرخوانی داشت و خودم اجرا میکردم، شعر پدرش رو میخوند که آقا چقدر هم تشویق کرد. به هر حال میخوام بگم در کنار این اهل سنتی که این همه در همه ادوار تاریخی شعر فارسی شعر دارن برای این مصیبت حضرت سید الشهدا، برادرای هندو هم غافل نبودن و اونها هم شعر دارن. این سرزمین به هر حال با شعر اردو الان پا به پای شعر فارسی داره میاد. سبک هندی به هر حال بسیاری از این شاعران شعرهای خوبی دارن. بیدل هست نمونه بزرگ شعر شاعران این سرزمین. یعنی اگر یک شاعر شاخص من خودم بخوام انتخاب کنم از تمام شاعرانی که تو این سرزمین زیستند و شعر فارسی گفتن، بیدل بوده. بیدل برای حضرت امام حسین هم خیلی شعرهای قشنگی داره. یه ربایی داره، مضمون چقدر قشنگه، میگه هرگاه ز خاک کربلا صبح کنند، در گردش آن چکیدن خونی هست. آقا یه تسبیح دست میگیری از خاک کربلاست، ما همینجوری دست میگیریم و میچرخونیم. ولی این شاعری که اهل سنت هم بوده، بیدل، میگه هرگاه ز خاک کربلا صبح کنند، در گردش آن چکیدن خونی هست. یا مثلا باران رو وقتی میبینه رعد و برقی میزنه، این مضمون به ذهن آدم خیلی کم میاد. میگه بیدل به هر کجا رگ ابری علم شود، در ماتم حسین و حسن گریه میکند. میگه هرچی باران داره میباره در مصیبت حضرت سید الشهدا و امام حسن. خب این واقعا خیلی، یا ببینید میگن کیست در این انجمن محرم عشق غیور، ما همه بی غیرتیم آینه در کربلاست. ما همه بی غیرتیم آینه در کربلاست. این دیدگاه رو کم داشتیم در مراسی. در مراسی بعضیا فقط میگن تو سرمون بزنیم یک اشکی بریزیم. این میگه نه، ما همه بی غیرتیم آینه در کربلاست. یعنی کاری که امام حسین کرد اون باید الگوی ما باشه. خب اینا این سرزمین بودن، اهل سنت بودن، چنین شعرهایی گفتن، اینها باید به رخ کشیده بشه، اینها باید بزرگ بشه، اینها باید گفته بشه، اینها باید سرود بشه و شده، خیلی شده. باز یه بیت بسیار زیبا از بیدل، امروز من اینو خطاطی کردم، میگه فلک خونریز بنیاد است هشدار، فلک خونریز بنیاد است هشدار، سر سال از محرم آفریدند. سر سال محرم، میگه این سر سال خونریزیش اینه که این اتفاق به هر حال عاشورا در این ماه افتاده. اینا همه مضامین های زیبای شعر به هر حال شاعران و بزرگان این سرزمینه. من خب صحبت چون زیاد کردم اکتفا میکنم به این شبهای بعد دیگه صحبت کمتر میکنم و شعر هم برای شما بعد میخونم. امشب از روحانی عزیز و دانشمند جناب آقای شاکری، حضرت حجت الاسلام و المسلمین جناب آقای شاکری، ریاست محترم جامعه المصطفى العالمیه هندوستان استفاده میکنیم و در مجلس ما به هر حال روحانی عزیز و دانشمند جناب حاج آقا علیزاده هم هستند. شبهای بعد انشالله این سعادت رو داریم امسال که اگرچه مجلس ما مجلس کوچکی است به دلیل اینکه همین رو هم با ترس و لرز ما به هر حال داریم برگزار میکنیم، ولی با محتواست و انشالله در فضای مجازی عزیزان از این مجلس بهره خواهند برد.